أوحى به الله وحيا ففاض نورا وأحيا به الموات فكان دنيا المراتل عليا، دنيا المراتل عليا. وللحياة ربيع يهمي على الروح ريا، ومرفأ والأماني ظلاله تتفيا. فكان الدنيا المراتل عليا، دنيا المراتل عليا. وللحياة ربيع يهمي على الروح ريا، ومرفأ والأماني ظلاله تتفيا. بالدمع تتلوه عيني والقلب بات نديا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. و از قرآن آنچه را که شفا و رحمتی برای مؤمنان است نازل می کنیم، ولی بر ستمگران چیزی جز زیان نمی افزاید. والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. خواهر و برادر عزیز و ارجمندم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. باز هم الله عزوجل را سپاس و شکران که به ما فرصت عنایت کرد و باز درباره مسئولیت های ما، درباره بندگی ما، درباره چگونه زندگی کردن ما به بحث و مذاکره میشینیم. چندین ماه هست که شما عزیزان ما به یک موضوع مهم مشغول ساختیم. در مورد مهمترین وظیفه ما در برابر الله صحبت میکنیم. ملاقات ما با الله عزوجل، رابطه ما با الله جلت عظمته، ذکر الله، تقرب به الله، بیان فرمانبرداری ما به الله، اظهار محبت و دوستی ما با الله. تمام اینا را در یک کلمه خلاص کردیم و همونطور هم هست: نماز، صلات. نماز که سر تا سر به نفع خود ما و شما هست. در این رابطه گپ زده میاییم. ما محتاج هستیم، ما نیازمند هستیم به نماز. ما باید نماز بخوانیم، مثل که ما برای زندگی ما باید بخوریم، بنوشیم، تنفس کنیم، باید هم نماز بخوانیم. همینقدر مهم است. ما از خورد و نوش ما وقتی لذت میبریم که نماز ما را درست ادا کنیم. سبحان الله. حلاوت زندگی را ما وقت احساس میکنیم، شیرینی زندگی را وقت احساس میکنیم که ما نماز خوان باشیم و نماز به دقت بخوانیم، به نماز ما اهتمام داشته باشیم. الله نیازی نداره. الله هیچ ضرورت نداره که ما عبادتش بکنیم یا نکنیم. چرا؟ الله تمام مخلوقات، جاندار و بی جان،
کوه و دشت و صحرا عبادت الله میکنه. الله این تو مخلوقات داره که جز عبادتش دیگه هیچ کار ندارن و هیچ وقت هم نافرمانی نمیکنه. تعدادشان از ما و شما کرده به میلیاردها زیاد. ملائکه همیشه کمر بسته در خدمت هستند. لبیک یا الله. و این خاطر میبینیم که یک شیطان که الله را آزرده کرد، گستاخی کرد و رد شد، مردود شد، رانده شد، توبه نکرد، هنوز از بر نافرمانی دلیل گفت. ما بسیار انسان ها داریم میبینیم وقت نماز نمیخوانه براتان دلیل میگه وقت ندارم. سبحان الله. و ایران به احتیاط میگه من قبول دارم اما چی کنم وقت ندارم. سبحان الله. اگر به مفهومش بفهمه که من چی گفتم سخت پشیمان میشه. یک کسی رو تقاضا میکنه که بیا مهمان ما باشه، بیا با ما ملاقات بکن و محتاجش هم باشه، بگه وقت ندارم، میخوایم خب وقت ندارم. سبحان الله. چقدر دشوار است. ما میبینیم که اما الله عز و جل، الله منان ذوالجلال و الاکرام، حی و قیوم، سرکشان چه قسم مجازات میکنه، چانس میده، بسیار فرصت میده، مهلت میده برشان، ولی اکبر میگیره. تمام مخلوقات هم الله عزوجل اگر بخواه از اونها من حیث عسکر و لشکر خودش استفاده میکنه. از پشه ببینید، پشه که میگزه اذیت میشیم، نمیتونیم بعض وقت ازش بگروزیم، تعقیب ما میکنه، تا خوی شیرین هستیم میگزیم. ما باد، آتش، آب، کوها، ببینیم اگر یک جای میسوزه، تمام امکانات خدا بشر، انسانی که به آسمان ها راه پیدا کرده، سیارات رفته فتح کرده، ولی یک باری آتش سر میکشه، نمیتونه جلوش بگیره، خاموش کردن، از کنترلش خارج میشه. یک بار بحر طوفانی میشه، سونامی رو دیدیم، شنیدیم، چه آبادی ها را ویران کرد، چقدر جان ها را گرفت. یک بار میبینیم زیر پای ما میکفه، واز میشه، سرک ها واز میشه، خیابان ها، زلزله میشه یک بار. سبحان الله. اما الله مقتدر برای مجازات ما هر چیز در اختیار داره. یگانه مرض ها میآید، از گیر مرض گریخته نمیتونیم. پس ما و مو اللهی که ما را دوست داره باید دوستش داشته باشیم، باید فرمان بردار باشیم، باید همیشه کمر بسته حاضر باشیم. الله امر کن. شما را به خدا یک مثال عادی میدم. وقتی از صبح بیدار میشیم، به خاطر دوام زندگی ما، به خاطر کاروبار ما، میریم دستوری ما را میشوییم. اگه میره یک شکل برش بدیم و بفهمیم که یک کسی ما را وظیفه سپرده که باید پیش از آفتاب که بیدار میشه ما بیدار شویم، بریم دستوری ما را بشوییم، همون چیزی که سفارش شده، وضو بگیریم و خوب وضو بگیریم، بریم با ملاقات با کسی که دوست ما داره، از پدر و مادر ما را دوست داره.
معاش ما، امنیت ما، عزت و احترام ما، تمام زندگی ما در اختیارش هست. خود ما را جمع جور کنیم که میریم یک بار به حضورش، میریم یک سلامی میتیم، یک صحبت با ایش میکنیم، بعد از اون زندگی رو آغاز میکنیم، میریم پشت کارم. همون کسی که برای ما وقت تعیین کرده، وقتی در حضورش میریم مطمئن میشیم، دل ما جمع میشه که ما با یک کسی، با یک ذات سر و کار پیدا کردیم که همه چیز در اختیارش است. حالا مرا اطمینان میده که برو بندیم، برو پشت کار و بار، برو پشت زندگی. و دلم جنبان شاد تر و تازه میبرایم که تا اعضای خانوادیم خداحافظی میکنم. خانوادیم به مو کسی که مرا مطمئن ساخت که برو، من با تو هستم، هیچ کسی تو را چیزی کرده نمیتونه. امنیت در گردن من هست، معاشتم در گردن من هست، خوشی و سعادتم در گردن من هست. برو بندیم، اینا رو به من بسپار. شما با مو اطمینان خانوادیتون رو به او میسپارید، بریم پشت کارتون. سبحان الله. شما رو با خدا چه رقم احساس میکنید؟ در دلتان دیگه ذره پریشانی هست؟ شما دکاندار هستین، مأمور هستین، یک رتبه بالا پایان دارین، میرین سر شغل و وظیفه‌تان و همون ذات شما را مراقب است. میگم نترس از کسی، من همراهت هستم، کمکت میکنم، در کارهایتان تشویش نکن، فقط کافی است که مرا صدا کنی، دستت بند ماند، یا الله بگو. شما چه احساس میکنید؟ در کارتان شما بغیر از موفقیت، بغیر از این کارتان بسیار به حال دلخواهتان پیش میره. دو اداره که چند نفر همراه شما یا آمر است یا مأمور است یا همکارایتان است، با یک وضعی که شما دوجه میرین، اونها شما را چقدر عزت میکنن، احترام میکنن، دوستتان میداشته باشن. شما در نوک زبانهایشان هستین، شما را مثال میزنن که فلانی یک شخصیتی هست. شما در کارتان، از کارتان شما لذت میبرین، و کارتان برای شما یک سرگرمی میشه که به اخلاص او کار انجام بدید. از یک طرف یک همراهتان یک مددگاری دارین، از یک طرف یک کس مراقبت تان میکنه و از طرف هم شما را هدایت میکنه که اشتباه نکنی. یک کار از پیشتان در حال خراب فوری براتان او را اصلاح میکنه. شما با تمام اطمینانتان زندگی میکنین، کار میکنین، تا وقتی که باز شما اگر احساس خستگی کردین، باز میرین به ملاقات الله، به ملاقات ابو کسی که شما را تا حال مراقبتتان میکرد، دوستتان داشت، راهنماییتان کرد. باز یک لحظه میرین، باز بندگیتان اظهار میکنین، فرمان برداریتان اظهار میکنین، خدا تشکر میکنیم که تو با ما هستی. الله اکبر. باز چند لحظه در همون مراسم با شکوه ملاقات با همون ذات هستین. باز یک بار دیگر مثل یک بگیم پیش آمرتان رفتین، باز میشین گپ میزنین، باز ازش مشوره میگیرین، باز از نصیحتایش گوش میکنین، راهنماییش گوش میکنین، ازش مشکلاتی که دارین باز پیش میکنین که خدایا من این کارا نمیتونم، من این مشکل دارم، من همه کارهای شما را اوکی کردم. زندگیتان شما با نماز آغاز کردین، در اون مراسم ملاقات با شکوهی که با خالق و رازقتان داشتین، زندگی که بعد از خواب کرده بودین بیدار شدین، از اون شروع کردین، حال میرین. بیاین عکس سعی کنیم. یک کسی هم از خواب میخزه، او هم انسان است.
او هم خودش مسلمان میگه، او هم هر وقت مشکل پیش کرد یا الله میگه، مشکل برش پیش شد یا الله میگه، ولی حال از خواب بیدار میشه، نه در یادش اللهی هست، نه او ملاقات هست، ورخطا میخزد، میره شو یک در روی خود یک آب میزنه یا به حساب بگیم یک پشکشویی میکنه، ورخطا میبره، اگر صبحانی بود یک لقمه بود ددان خود میپرته و بده او که نمیده ورخطا میره پشت کار خودش به خاطر به دست آوردن یک لقمه، یک چند قرانه که زندگی را همراهش پیش ببره. ای چه احساس میکنه وقتی که میره شغل با خود؟ وضع اقتصادیش هم خراب است، حالت معنویش هم به او رقم است، روحش هم پریشان است، جسمش هم پریشان است، خاطرش هم جمع نیست. هیچ کسی هم نداشت که برش میگفت که زن و بچه‌ش هم به او بسپاره. رفتم تو همون را به محالی لا کرده. این او کارش چی میبینه، چی میکنه؟ کارش خستش میکنه، ده او کارش اخلاص نداره، ده او کار خود اهتمام نمیکنه، اما روز تیر میکنه. بعض وقت از او کار خودش ده او کارش خیانت میکنه، اما معاش را که میگیره، اما پولی را که از اون کار به دست میاره، اما درست حلال نمیکنه. چه رقم زندگی دی سپری شد. دیگرایی که باز یک وقت ملاقات با خالقشان داشتن، این نیست، در او پروگرام نیست، در برنامهش نیست. و همونطور زندگی ذلت بارش دوام داره. ما یک دوست داشتیم، یک کسی را بسیار تپ و تلاش میگه، در هر کار خودم پیش میکرد، دورم میگفت که این 1000 پیشی بیروزی هست، یک قرانش 1 روپیه نمیشه. میگفت نماز نمیخواند، سبحان الله. کلید مشکل کشا پیشش نبود. یک کس دیگه هم همونطور است، زندگی خوب داره، وضع اقتصادش خوب است، نعمت‌های رنگارنگ در اختیارش الله قرار داده، وقت کافی هم داره، وقت از خواب بیدار میشه، میره سر کارش، زندگیش شروع میکنه، وزیر است، معاون است، رئیس است، صاحب شرکت است، یک مغازه‌دار است، یک کار خوبی هم داره، وضع اقتصادیش هم خوب است. یا هم از خواب بیدار میشه، میبینیم که برای فیشن و آرایش خودش نیم ساعت 1 ساعت سپری میکنه. کسایی هم هستن در خدمتش هستن، کالایش اتو کنن و کالای پاکیزه و بوتهایش رنگ کنگی، صبحانی مکلفن در انتظارش است، اما نه اللهی در زندگیش هست، نه رازقه، نه خالقه، نه مراقبه که اوضاعش میبینه، نه دوستی در رابطه با الله، نه یک ترس از او الله، هیچ چیز نیست در وجودش. اینا رو چی گمان میکنین شما؟ از اون نعمت هایی که الله برش داده لذت نمیبره. ما گمان میکنیم این خیلی وضعش خوب است، آرام است، به هزارها دلار و یا پول عواید داره، ولی در خانهش یک جنجال شاید باشه که با شما رو احساس کرده نمیدونه. رنج میبره از رابطیش با خانمش، از روابطش با اولادایش، اون نعمت ها را زهر کرده در حلقش. ممکن است الله جزای اقتصادی نمیتشه، وضعش بسیار خوب است، بنگله ها و ویلاها داره، قصرها داره، هر سال ماشین ها یا موترهای مدل سال میخره، ولیکن درونش ویران است، روحش خراب است. ایم وقتی از خانه برآمد، میره سر کارش، میره
بعض اینها را الله در این دنیا ممکن است مجازات که ما و شما میبینیم نمیده، ولی اجازه‌های رنگارنگی که ما نمیفهمیم میتیشه. او هم متوجه نمیشه که الله چرا روزگارش تلخ کرده و از اقتصادش بسیار خوب است، مقام داره، شهرت داره، مردم در خدمتش هستن، ولی از این نعمات هیچ لذت نمیبره. و حساب و کتابی هم که در آخرت انتظارش است که از او که غافل است. از یک اون نعمت ها الله پرسانش میکنه. چی جواب خواهد داشت؟ بیایید بریم به یک میان برنامه باز دنبال میکنیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ما همه بندگان خداییم، در ره دین و ایمان فداییم. صبر و تقوا بود پیش ما، جمله یک رنگ و هم یک صدایی. ما همه بندگان خداییم، در ره دین و ایمان فداییم. صبر و تقوا بود پیشه ما، جمله یک رنگ و هم یک صداییم، جمله یک رنگ و هم یک صداییم. بار الها تویی رهنمای ما، رهنما ره گشا ای خدای ما. دست ما را بگیر و مدد نما، جز تو یاور نباشد برای ما، جز تو یاور نباشد برای ما. ما همه بندگان خداییم، در ره دین و ایمان فداییم. صبر و تقوا بود پیشه ما، جمله یک رنگ و هم یک صداییم، جمله یک رنگ و هم یک صداییم. حق را ما ز باطل جدا کنیم، دین خود را به دین ما ادا کنیم. در ره دین و قرآن و شرع و حق، بی محا با تن و جان فدا کنیم، بی محا با تن و جان فدا کنیم. ما همه بندگان خداییم، در ره دین و ایمان فداییم. صبر و تقوا بود پیشه ما، جمله یک رنگ و هم یک صداییم، جمله یک رنگ و هم یک صداییم. بار الها تویی رهنمای ما، رهنما ره گشا ای خدای ما. دست ما را بگیر و مدد نما، جز تو یاور نباشد برای ما، جز تو یاور نباشد برای ما. حق را ما ز باطل جدا کنیم، دین خود را به دین ما ادا کنیم.
در ره دین و قرآن و شرع و حق، بی‌مها با تن و جان فدا کنیم، بی‌مها با تن و جان فدا کنیم. ما همه بندگان خداییم، در ره دین و ایمان فداییم، صبر و تقوا بود پیشه ما، جمله یک رنگ و هم یک صداییم، جمله یک رنگ و هم یک صداییم. أوحى به الله وحيا ففاض نورا وأحيا به الموات فكان الدنيا المرتل عليا. بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام مجدد خواهر و برادر عزیز، بیایید نماز ما را دوست داشته باشیم. نمازی که چنان یک عبادت هست که در زیر سایه از این عبادت تمام مشکلات ما حل میشه. بیاین که این نماز دوباره احیا بکنیم، اما رقمی که حقش است ادا کنیم. در هر برنامه من این حرف تکرار میکنم، برای نماز ما وقت داشته باشیم، وقت کافی داشته باشیم. همون رقمی که با یک ملاقات میریم، برایش وقت پیش از پیش برای خود ما می داشته باشیم. باور خطایی نمیریم دیدن یک دوست ما، که از اون ملاقات ما یک بهره بگیریم. حال ملاقات با الله هست نماز، بنابراین وقت کافی برش داشته باشیم، حق نماز ادا شد. ما در این هفته ها گفته آمدیم که نماز تنها به منظور سعادت اخروی نیست، تنها به اون نیست. زندگی دنیایی ما را، زندگی که فعلا ما سر زمین راه میگردیم، همین زندگی ما را خوشبخت با سعادت میسازد و تمام امور زندگی ما را ما میتونیم که با طلب از نماز سر و سامان بدیم. چند تا نماز گفتیم. نماز استخاره بود که ما یک کار مهم داریم، با دوستای ما مشوره کرده بودیم، آله از الله هم یا به الله میسپاریم که خدایا تو ما را راهنمایی بکو که کار من چی رقم انجام بدم یا انجام ندم. اون از گفتیم در برنامه گذشته که نماز استخاره بود. نماز دیگی بود که بعض وقتا الله انسان بنده هایش میترسانه، آفتاب میگیره، مهتاب میگیره، گفتیم یک چیز عادی جلوه نشه، این بها بتیم برش که الله مثل که ما را متوجه میسازه. آفتاب که زمین رو روشن میکرد تاریک شد، مهتاب همون رقم گرفته شد. نماز کسوف یا خسوف داشتیم، بازم به نماز رجوع میکردیم، نماز میخواندیم و از الله رفع و بلا را میخواستیم. حال یک نماز دیگر را در این برنامه شروع میکنیم، نماز حاجت است. نماز حاجت هم برای بار آورده شدن حاجت ما یک نیازی داریم. این نیاز ما به الله هست، نیاز ما به یک بنده هست. ما با واسطه نماز ما، یک نماز که نامش نماز حاجت است، این نماز دو رکعت نمازی هست که را ادا میکنیم و باز اون حاجت خود ما را از الله میخواهیم که یا رب این حاجتی که با تو دارم یا با یک بندیت هست امیر برآورده بساز.
من یادم میاد وقتی که امریکایی ها و همپیمانانشان آمدن عراق اشغال کردن، قتل و کشتار و ویرانی را شروع کردن. در قطر یک مسجدی بود که خدا حفظشان بکنه، شیخ یوسف قرضاوی امامت و مسجد را به عهده داشتن، یا نمازهای جمعه را در اونجا ادا میکردن و امامتشان ادا میشد. در همون روز که از طریق تلویزیون پخش میشد بعض وقت برنامه های از مسجد، یک شیخ جوان در منبر بالا شد و گفت که شیخ یوسف قرضاوی مریض هست، ما عوضش امروز در خدمت شما هستم و یک سخنرانی کرد. خطبه نمازش یک قسمتش همین نماز حاجت داشت. گفت که این امت بارها در طول تاریخ مورد ظلم و تجاوز قرار گرفته. هر وقت این امت ضعیف شده، رقیبها، دشمنها، کسایی که در کمین بودن، کسایی که تا دیروز در زیر سلطه از این نظام اونا امنیتشان گرفته شده بود، زندگی آرام داشتن، وقتی مسلمان ها را ضعیف احساس کردن سرشان باز ظلم میکنن، تجاوز میکنن. مثل که امروز میبینیم با چشم ما در هر گوشه و کنار دنیا. ببینید وقتی مسلمان ها ضعیف هستن، همسایه هایشان تا دیروز همراهشان روابط نیک داشتن، امروز اونا را در ضعف دیدن. ببینیم از خونشان دریغ نمیکنن، مالشان را با یغما میبرن، اولادش نمیگه، زنش نمیگه، همه گیره سبحان الله به خاک خون میکشن. در اون وقت کشتار بود، ویرانی ها بود، بمباردمان از آسمان و زمین سر ملت عراق میبارید. یک بهانه جور کردن، آمدن زدن، تکه تکه کردن. و این شیخ، این خطیب میگفت که مسلمان ها بیدار باشید. این امت این مظالم زیاد دیده، ولی امت نمیمره تا به قیامت این دین بر حق هست. ظالم ها اگر خوشحال شوند یا غمگین شوند، این دین بالاخره حاکم میشه، الله نور خودش به اتمام میرسونه. ولیکن مسلمان ها شما وظیفه دارین، میگفت تقسیم میکرد وظایف، مسئولیت ها را تقسیم میکرد. از رئیس دولت شروع کرد تا به یک کارگر عادی، تا به یک دهقان، تا به یک کسی که عاجز و مریض، پیر، ضعیف، زنها مثلا که کار مهم از دستشان برآورده نمیشد، نمیتونستن، با اونها هم گفت. آخرش همین بود که او کسایی که این وظایفی که نام میگرفت که چی کار کنند در برابر این ظلم و تجاوز، چی مسئولیت دارن، خدا از اینا چی میخواه، برای هر کس نشانی میکرد. و در اخیر گفت که او کسایی که هیچ نمیتونن، اونا 2 رکعت نماز حاجت بخوانن و از الله تمنا کنن که خدایا این حالت پریشان امت تو اصلاح کن، تو ما را دوباره به مجد و عظمت ما برسان. خدایا او روزهای شکوفایی را که مسلمان ها داشتن، خدایا دوباره به ما اعاده بکن. ما ناشکری کردیم، ما عصیان کردیم، ما نافرمانی کردیم. و میگفت اگر که ای امت، اگر تو همین کارم نکردی، 2 رکعت نماز حاجت نخواندی و دعا برای پیروزی امت نکردی، باز دعوای از بودن در این امت نداشته باش. سبحان الله، خیلی تکان میده یار. و چه نماز بوده که برای پیروزی ما، برای نجات ما از این بدبختی ها هم نماز داریم که نماز میخوانیم، از خدا عاجزانه تمنا میکنیم خدایا از این امتحان امت موفق بیرون کن، از شر شریرهایی که نیتهای سو دارن به جان مسلمان ها و اسلام، از شر از اینها خدایا ما را نجات ببخش. و همین نماز ما نماز به نام نماز حاجت داریم و رسول خدا صلی الله علیه و سلم
سفارش میکنند. در جامعه ترمذی می آید این حدیث شریف، در دیگر کتاب های حدیث هم هست که عن عبدالله ابن ابي اوفا قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كانت له الى الله حاجة او الى احد من بني آدم، اگر کسی یا هر کسی به سوی الله یا به سوی مخلوق حاجتی داشت، حال ترجمهش میخوام با شما، پس باید با درستی وضو بگیرن، وضوی درست بگیرن، بسیار اهتمام کنن، ور خطا وضو نگیرن، درست وضو بگیرن، 2 رکعت نماز بخوانند، سپس حمد و ثنای خداوند عزوجل را نماید و بعد بر نبی اکرم صلی الله علیه و سلم درود بفرستد و بعد این دعا را بخواند. عالی دعا در آخر این نمازش است که نمازش وقت خواند این دعا را باید بکنه. چی بگوید؟ لا اله الا الله الحلیم الکریم. سبحان الله، هیچ معبود جز اللهی که حلیم و کریم است قابل پرستش نیست. هیچ اللهی نیست، هیچ معبودی نیست جز اللهی که حلیم و کریم است. سبحان الله رب العرش العظیم. سبحان الله، عرشی که تمام ما زمین آسمان آفتاب همه مثل یک دانه تسبیح است در برابر عرش بزرگ الله. الله پاکیزه است. الله مدح میکنیم با این دعای ما. الله ما را با نامهای نازنینش برش پیشکش میکنیم. خدایا تو حلیم هستی، تو کریم هستی، تو رب عرش عظیم هستی، پاک و منزه هستی از هر عیبه. و الحمد لله رب العالمین. سبحان الله، پروردگار کل عالم ها. حمد و ثنا بر اللهی که رب عالم ها است. آله چی میگه این بنده؟ آله حاجت خدا بیان میکنه. اینی اسألک موجبات رحمتک و عزائم مغفرتک و الغنیمت من کل بر و السلامت من کل اثم. سبحان الله، خدایا تمنا میکنیم از تو او چیزایی که رحمت تو را واجب میگردانه و من نصیب کن. امونا را از تو میخوایم که کارهای صورت بگیره که رحمت تو لایق ما شود، ما شایسته گرفتن رحمت تو شود و مغفرت تو را با من لازم بگردانه. سبحان الله، رحمت و مغفرت تو شامل حال ما شود خدایا. و از تو میخوایم که در هر نیکی و سلامتی از هر گناه سهم داشته باشم، از هر گناه دور شوم خدایا. خدایا من سالم نگاه داشته باش که گناهی انجام ندم و در هر کار خیر و نیکی مرا صحیح بگردان یا الله. چه دعایی هست. مسلمان ببینیم امروز نان ما و شما را ویرانگر، تخریبکار، افراطی، در نامردانه هستی نام ها برای مسلمان. خودشان جور میکنن، خودشان خیاط هستن، میدوزن، میبرن، میپوشانن. سبحان الله. خدایا هر گناه مرا ببخش و هر غم مرا دور بگردان. سبحان الله. ما غفلت کردیم، اشتباه کردیم، خدا ببخش. دیگر خوب است، اندوه دار، غم دار. این غم خانیم است، غم اجتماعیم است، غم امت است، غم دینیم است. خدایا اینا را از من دور بگردان و هر حاجت مرا که بر آن رضایت داری برآورده بساز. یک حاجت دارم که آیا تو راضی استی که حاجت من برآورده شود؟
امور است تو میخوایم خیلی برآورده بساز. اگر تو خوش هستی که ما حاجت ما برآورده شود، حال تمنا میکنم خدایا من از او مشکل خلاص کن. در آخر هم میگه که یا ارحم الراحمین، ای مهربان ترین مهربانان، تو چقدر مهربان هستی، چقدر دوست ما داری، خواهیم مشکل ما رفع بکن خدا. شما رو به خدا چقدر مشکل داریم. در هر دقیقه، در هر شب و روزی ما و شما به یک مشکل روبرو میشیم، ناتوانی احساس میکنیم. چیکار کنیم؟ بخوانیم 2 رکعت نماز بخوانیم، دست به دامن الله شیم، خدایا مشکل ما آسان کن. بیاین از فکرایی که خودتون از این را میرم، از این را میرم، از اون را میرم، نه نماز، نه وضوی، نه خدای، نه نمیتونیم این کارا را کردن. بسیار کسا بودن از ما شما بیشتر که این کارا را میخواستن بکنن، مشکلاتشون را خودشان حل کنن، ولی ذلیل شدن، خار شدن، مشکل آمد پچقشان کرد، تباهشان کرد. در حدیث دیگه میخوانیم که حضرت ابودردا میگن من شنیدم از رسول خدا صلی الله علیه وسلم که فرمودن هر کسی با درستی وضو گرفت سپس با خشوع و خضوع 2 رکعت نماز خواند، نماز وضوی خوب بگیره. وقتی شما میخواین یک کار خوب انجام بدین، خواهم مقدمه‌ایش با خوب، با چیزای خوب انجام بدین. اول وقت نماز میخوانیم که ما میخوایم به حضور الله مشرف شوم، باید وضوی درست بگیریم. حال اگر این کار کرد، یعنی هر کسی با درستی وضو گرفت و سپس با خشوع و خضوع، ما شما گفتیم که چه قسم نماز بخوانیم که خشوع در او داشته باشیم، خضوع داشته باشیم، حضور قلبی داشته باشیم، اینا را گفتیم. همونطور یک نماز اگر میگه خواند، خداوند خواسته او را دیر یا زود حتما برآورده میسازد. این مژده رسول الله هست صلی الله علیه وسلم. اونا از دلشان حرف نمیزدن، اونا حرف الله به ما میزدن، ترجمانی الله به ما و شما میکردن. بیان حاجات ما را به مو اللهی که حاجتمندا به او محتاج هستن، هر کسی به اونا محتاج است. بیاین به امور رقم به الله ما مراجعه بکن. ما عزیزای من نماز قدرش بفهمیم و نماز ما اهتمام کنیم. در خانه ما هیچ کسی بی نماز نباشه. هر بی نمازی که در خانه ما مربوط ما باشه، مسئولیتش به دوش شما باشه، به دوش ما باشه، ما همراهش یک جا پرسان میشیم. چرا ما زمین سازی درست نکردیم که اولادهای من نماز نخواند، خانم نماز نخواند، شوهر بی نماز بود. باز اگر کسایی که قصدن این کارا را میکنن، باز انشاءالله در برنامه هایی که بعداً میآید میبینیم که کسایی که تارک نماز هستن، کسایی که به نماز ارزش قائل نیستن، الله با اینا چی میگه؟ اللهی که هیچ نیاز نداره به این کارا میشه. الله از دوستیش هم همون مجازات میکنه که ما رو دوست داره که تو اگر این کار نکردی این عواقبت بسیار خطرناک است. تو به یک چقوری مفتی که پایان نداره، برگشت نداری، هلاک میشی، تباه میشی. او تباهی هم تو نیست که شما مرگتان باشه، نمیمونیم. در اون وقتی که ما مجازات میشیم به خاطر نخواندن نماز، اوجا مرگ خودش مرده، مرگ کشتن، مرگ نابود شده، دیگه مرگ به سراغ کسی نمیاد. آل مرگ یک نعمت است برای بعضی کسا که درد دارن، رنج دارن، دیگه توان زندگی ندارن، مرگ به سراغشون که مرگ یک نعمت است برای از اونها. ولی این مرگ دیگه در اون روزی که جزا میده الله نافرمان ها را، مرگ نیست که به سراغ انسان بیای و راحت شود. نعوذ بالله از
عذاب الهی. ما نماز دیگه هم داریم، نماز ها زیاد داریم. نماز هایی است که به خوشحالی است، نمازی است که با سفر میریم، مثلا نماز عید داریم، نماز توبه داریم، نماز استغفار. در آخر هم نماز جنازه داریم. اینا هم اگه در همین دنیا به درد ما میخوره، زندگی ما رو میخواد سر و سامان بده الله، این نمازها رو بر ما پیشکش کرد رسول خدا صلی الله علیه وسلم که ای امت من، اگر به هر مشکل در همین زندگی روزانه تو برخورد کردی، این رو یک راهنمایی میکنم و اون نماز با این عنوان با این شکل بخوان. سبحان الله. آله نماز توبه داریم. انسان هستیم، شیطان وسوسه میکنه، نفس سرکشی میکنه، اشتباه از ما سر میزنه، بعض وقت گناه میکنیم، گناه صغیره یعنی گناه کبیره میکنیم. و الله پناه ببریم که خدایا من خواسته نمیکنم اون کاره، او نفس سرکش ما شیطانی است که مرا وادار کرده باشه یا مرا فریب داده باشه من یک گناه انجام بدم. در اون مرحله نباشیم که قصدن کنیم. بسیار کسا هستن قصدن گناه میکنن، نمیترسن. گناهی که علنی میکنن پیش روی مردم گناه میکنن که گناه ها خیلی مجازات سخت دارن. در او گناهی که پیش روی مردم میکنن مثل شیطان، در او کبرم هست، نمیترسن. یک کسی از اشتباه یا خطا یک گناهی میکنه پشیمان میشه، میترسن. اونیو که علنی میکنن، این قتل و کشتارهایی که علنی میکنن، عزت و آبرویی را که علنی میریزانن، تحقیر میکنن، علنا یک کس را دو دشنام میدن، به عقایدش دشنام میدن، به مقدساتش توهین میکنن. اینا گناهان خیلی خطرناک. سابقا کسایی بودن که در مجالس خصوصیشان به مقدسات مردم دو دشنام میدادن. این ترسیدن که کس نشنوه از مخالفینشان یا کسایی که اینا توهین میکنن به مقدساتشون اونا نشنوه. در بین خودشان این رواج داشت. ولی آله از طریق تلویزیون ها در خانه های ما داخل میشن، با عبا و قبایشان دشنام میدن، تحقیر میکنن. کسایی را تحقیر میکنن که او زبان باید لال شود. گناه در حق بشر چی خدمات کردن، چی توفه ها و ارمغان آوردن و ما نعوذ بالله. پس وقتی ما گناهی انجام میدیم سخت پشیمان شویم، فوراً چه کار کنیم؟ برای جبران از این گناه بریم وضو بگیریم، 2 رکعت باز نماز بخوانیم، نماز توبه یا نماز استغفار بخوانیم، از الله ما با عاجزی با خیلی شرمندگی خدا ببخش، اشتباه کرد دیگر نمیکنم، بندی عاجز تو هستم، نتوانستم مقاومت کرده در برابر نفس سرکشم یا در برابر وسوسه های شیطان. بالاخره گناه انجام شد ولی پشیمان است، بعد کردم توبه کردم و اینه با 2 رکعت نمازش جبران کنه. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه بعد از انبیا بهترین بشر در نزد الله، سبحان الله، رسول الله صلی الله علیه و سلم چقدر دوستشان داشت، یار غارشان بود، یار همیشه در کنارشان بود. این لقب صدیقه خداوند عزوجل به ابوبکر لایق دید. 1000 و چند صد سال شده حال از زبان ما ابوبکر صدیق میبره، نوش جانشان، خوشا به حالشان، عالم در کنار یار همیشگیشان در مدینه منوره خواب هستند. خدایا
این امت با همو یاران با وفای پیامبر در زیر بیرق پیامبر حشر کن. حدیث شریفه اگر بریم به یک میان برنامه بعد این را میخوانیم و صداهای گرم شما را انشاءالله میشنویم. تلفن ها باز میشه. تا لحظات بعد السلام علیکم و رحمت الله. بالمصطفى فلتنعم. بسم الله الرحمن الرحیم. خواهر و برادر عزیز و ارجمند، نماز باز هم نمازی که ما را از هر پلیدی و زشتی دور میکنه. اخلاق ما حمیده میشه. خود ما یک شخصیت مفید بر جامعه میشه. همین نماز دوست داشته باشیم. همین نماز همه طور بخوانیم که الله میخواد. مورد قبول الله قرار بگیره و به خاطر الله بخوانیم. قرآن پر از این کلمه مبارک است. الله برای اهمیت دادن به این عبادت همیشه از یاد میکنه و تنها هم نمیگه که نماز، میگه بخوانیم نماز، برپا کنیم نماز را. حال حدیث مبارک را که من از زبان حضرت ابوبکر صدیق برای شما نقل میکنم و این هست که ابوبکر صدیق رضی الله عنه میگن که من شنیدم که رسول الله صلی الله علیه وسلم میفرمودند هر کسی که مرتکب گناهی شد، یک گناه از پیشش شد و این وضو کند و 2 رکعت نماز بخواند و از خداوند عزوجل مغفرت بخواهد، خداوند گناه وی را میبخشد. یک گناه شد، وجود ما باید که حاله عکس العمل نشان بده، بی تفاوت نباشه. در رابطه با گناه باید حساس باشه این وجود، این فکر، این دل و دماغ ما به حرکت بیاید که یا الله چی کاری کردم. شما از پیشتون یک چیز مقبول، یک منظره، یک شیشه، یک چیز از دست شما، یک گیلاس مقبولی که خوشتان می همیشه با اون شما سر و کار دارین، آب می نوشین، چای نوشیدن میکنین، امی از دست و نفتی شکست. چطور حساسیت نشان میدین؟ چقدر غمگین میشین که واه چی کارش شد. هر قدر این شیئی که از دست شما میفته یا او خراب میشه یا آسیب میبینه، هر قدر او ارزشش زیاد باشه پیش شما، همه قدر شما جگرخون میشین، غمگین میشین. و گناه همینطور باشه. این گناه باید که قلب تکان بده. چرا؟ این قلب ضربه میزنه. رسول خدا صلی الله علیه و سلم در جای دیگه هم میگفتن که قلب وقتی گناه میکنی یک لکه سیاه میاد، اگر توبه نکردی باز گناه شد دیگه لکه سیاه میاد. این داغ‌های سیاه قلب میپوشانه، قلب میکشه. اگر قلب کشته شد، قلب مرد، تمام وجود انسان میمیره. در معنای مادیش هم ببینیم، جسمیشن وقتی قلب سکته کرد انسان میمره. این از نظر معنویش است. قلب اگر سیاه شد با گناه، راه هدایت بسته میشه. سبحان الله. حالا وقتی شما گناه کردین تمام وجود بلرزه، خدا چی کار کرد؟ برای فوراً 2 رکعت وضو بگیرن و 2 رکعت نماز بخوانن یا نماز بخوانن، بعدش از الله طلب بخشش کنه. رسول الله صلی الله علیه و سلم مژده میدن که خدا میبخشه تو. چرا؟ تو پشیمان شد. شیطان وقت الله نبخشید پشیمان نشد.
آدم علیه السلام هم که نافرمانی کردن، فراموششان شد که در جنت او میوه و گندم نخورن. شیطان وسوسه کرد. وقتی که متوجه شدن زار زار گریه کردن که خدایا نفهمیدیم، ما به خود ظلم کردیم، اگر تو نبخشی ما تباه هستیم. الله بخشید شد. ما هم وقتی گناه سر زد فوراً دل ما آب شود، اشک از چشمای ما بیاید، فوراً بریم وضو بگیریم، استاد به حضور الله 2 رکعت نماز بخونیم. اما تو نمازی که زیبا نماز باشه. وقتی سرتان در سجده گذاشتید بگوین که اللهم انی اسألک حسن الخاتمه، خدایا خاتمه من با خیر بساز. دیگه دعا کنین اللهم ارزقنی توبتا نصوحتا قبل الموت. سبحان الله، پیش از اینکه بمرم خدایا چرا توبه نصوح کنم که دیگه از اون توبه بر نگردم، اون توبه رو دیگه نشکنانم. با این برخورد ما توجه خدا را به خود ما جلب میکنیم و لایق مغفرت و بخششش میشیم. ببخشید که اگر زنگ زده باشین متوجه نشدم، تلفن باز است، شما میتونین تلفن بکنین. و در دوام از این صحبتشان رسول خدا صلی الله علیه وسلم آیت مبارکه را خواندن که اعوذ بالله والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذکروا الله فاستغفروا لذنوبهم. آنهایی که چون کار ناشایسته انجام میدن، گناه را مرتکب میشن یا به خود ستم میکنن. برنامه رحمت است. سلام علیکم. سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بفرمایید خواهر. برنامه رحمت است؟ بله برنامه رحمت است در شبکه جهانی و صالح حق. من در افغانستان تماس گرفته بودم. بفرمایید. بسیار تشکر از تماستان. در این برنامه درباره نماز حاجت بود که سوال داشتیم. بفرمایید. همین نماز حاجت که میگم گفتم وقتی که پسرم در هر وقتی که بخوانین میشه؟ هر وقتی که شما بخوانین میشه. بله. خب تشکر. علمی از سوالش من برنامه رو تماشا میکنیم. یعنی از مشکل داشتیم خواستم که شما تماس بگیریم. بسیار تشکر خواهر عزیز، لطف کردین. انشاءالله که خداوند حاجتتان برآورده بسازد، برآورده خیرتان بسازد. ولی ترجمه آیت مبارکه بود که اونهایی که کار زشت مرتکب شدن، گناه انجام دادن یا بر خود ستم کردن، ظلم کردن، چی کار میکنن؟ خداوند را یاد می نمایند، متوجه میشن، از گناه خود بخشش میخواهند. و کیست غیر از الله که همه گناه ها را ببخشد؟ سبحان الله. برنامه رحمت. السلام علیکم. و علیکم السلام. برنامه رحمت؟ بله برنامه رحمت است. بفرمایید. مولوی ملاقات داره. بفرمایید. من خود مستقیم با من صحبت میکنین. شما از کجا زنگ زدین؟ تاجیکستان. بفرمایید. ما در ایسا پراموی فیلمه. بله. این پراموی فیلمه. الو. نفهمیدم چی گفتین؟ در استودیو وصل نمیکنی؟ امیال صدای شما وصل است، با من صحبت میکنین. بفرمایید. شما از تلفن گوش کنین صحبت کنین. سلامت خوب است مولوی؟ چی هستی؟ الحمدلله سلامت باشین. از تاجیکستانه. بفرمایید. از تاجیکستان عزیز. خداوند انشالله تاجیکستان در حق فرزندان یک دعای خیر حضرت. انشالله خداوند فرزندانتان صدقه جاریه بر شما بگردانه، اهل و صالح بزرگ شوند، خدمات بزرگ با اسلام کنند. دیگه هم چیز گفتنی داشتین؟ تشکر زیاد. یک هفته مهربانی کردین. بسیار از شما تشکر برادر عزیزم. خداوند هم اولادهای مسلمان ها را اهل و صالح و خدمتگار به دینشان بگردانه یا الله. برنامه رحمت. السلام علیکم. بفرمایید. سلام علیکم.
سلام علیکم. من از تاجیکستان زنگ میزنم. بفرمایید برادر عزیزم، بفرمایید. من قاسم اولانی دستم. بله مستقیما با من شما صحبت میکنین. از تلفنتون گپ بزنین. کمتر سوال داشتم. بفرمایید. اولا که همه مسجد ما محکم است و مسجد را خوانده ممکن نماز نه. وقت مسجد بسته باشه دیگه شما چاره ندارین برادر عزیزم. دعا کنین اون کسایی که مسجد بسته میکنه خداوند اونا را یک جزای سنگین برشان بده که برای بازمانده ها و برای آینده ها عبرت شود. آمین یا رب العالمین. دیگه هم چیزی گفتنی داشتین؟ نه همین. خداوند شما را خیر بده. خداوند این مساجد را که بسته میکنن دوباره این مساجد الله بر روی مسلمان ها باز کنه در هر جا که باشن. بسیار تشکر برادر عزیزم. چقدر سخت است ظلم تا به کدام حد. اینا نمیتونن 4 نفره که عبادت الله هم میکنن دیدن نمیتونن، تحمل کردن نمیتونن. کسایی که از اینا پیش بودن این کارا را کردن کجا هستن اونا؟ همه در زیر خاک رفته. اونا در اونجا جواب میتن برای الله که چطور خانه الله بسته کردن اینا. برنامه رحمت. السلام علیکم. برنامه رحمت. السلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله. بفرمایید خواهر عزیزم. من تاجیکستان یک بار همین فرزندی منه در حقش دعا کنه. خداوند انشاءالله فرزند شما را فرزند اهل و صالح و نیک و خصال بگردانه، خدمات به اسلام و به وطنشان به پدر و مادرشان انجام بدن. خدا شما را خیر بده که در غم اولادهایتان هستین. دعاهای خودتان خواهر حکم، دعای خودتان مهمتر است از دعای دیگرها کرده. شما هم دعا کنین در حق اولادتان. برنامه رحمت. السلام علیکم. سلام و رحمت خدا بر شما استاد گرامی عزیز. علیکم السلام و رحمت الله. خیر مهربان. بفرمایید خواهر محترم، بفرمایید. در قدم اول التماس دعا دارم برای خودم و برای فامیل خانواده مرا تمام مسلمین جهان. ما استاد گرامی و عزیز خواهش میکنم خداوند برنامه‌های پرمحتواست. شما بسیار امروز یک نماز بسیار زیبای دیگر را که همه مسلمانان محتاجش هستند، محتاج همین دعا هستند که برای خیر خود دعا کنند. مسلمان ها هزارها نام در هر جای از طرف همین خود که از افرش مسلمان هستند تخریب میشن و نامه های شیطانی نوشته میکنند و میگه اگر از ما شما مسجد را بسته کنیم همیشه شبکه‌های تلویزیون میشنوند همین سخن که میگم مرا میشناسن و خودشم سخن میشنون این برنامه ها را دنبال میکنن. اینا بسیار تخریبگر هستن، کذب پوش مسلمان هستن، ملحدین هستن، از دین خدا دور شدن، اولاد مسلمان هستن اما پدر خدا، مادر خدا، فامیل خانواده خدا از راه عبادت خدا دور میکنن. امی پشت سر پدر و مادر تبلیغ میکنن. اگر جوان ریش خودمان به خاطر خدا در مسجد رفت میگه وهابی است و من برادر ما وهابی کی است؟ وهاب خوب یک نام زیبا سرش گذاشته شده که وهاب الله است. و بنده وهاب الله است. محمد بن عبدالوهاب شخصیت بزرگی بود در میان که اسلام زیر هزارها تا فشار و قبر پرستی و شیطانی است. امی محمد بن عبدالوهاب سر بلند کرد و در یک انسان بود. هر وقت انسان‌های خوب را الله سر بلند میکنه، نامش در تاریخ جهان بلند میکنه، چون اصحاب محمد مصطفی هستند و کسایی که میگن پیروی میکنه نامایشان بلند از دنیا و آخرت. مثل اصحابش بسیار دوستایی هستند که نماز فرض و سنت خدا مؤکده نمیخونن اما از نمازهای حاجت پرسان میکنن که این مشکل دارم نماز بخونم. یک میت فوت کرده جوان است میگی برادر بخواره و دستر رویت نزن، صبر کو، این جوان این انسانی پدر مادر که فوت کرد دیگه بار زنده نمیشه، فقط شما نماز بخونین. با نماز هیچ رجوع نمیکنن، فقط همو میگه بسیار بی‌طاقت هستم، خواب نداره و خواب اثر نفته. من میگم نماز مثل که انسان برای کسب و کار حلال میکنه، نماز هم برای دنیا و آخرت ما فایده داره. نماز الله این توفیق بزرگه که در معراج رسول خدا برش نفرده برای امتش که شما چیز کنین. شما دمی باره هم بر دوستای ما، به خورهای ما، برای انسان ها تذکر بتین که مفهوم نماز را بفهمن. مفهوم نماز چی است؟
ما چرا الله اکبر میگیم؟ چرا سمی الله لمن حمیده میگیم؟ شما چرا سبحان ربی الله رب العظیم میگیم؟ الله این با مفهوم که الله مهربان را زیر سوال قرار میتن و کافرها خود چسباندن یا مهربان هستند، در حالی که الله رحمان و رحیم است، غفور و رحیم است، رؤوف و رحیم است. شب روز ثانیه دقیقه صدای ما را میشنوم. وقت گرانبهای شما را بسیار گرفتم و من دلپر هستم از این ملحدینی که از دین گشتن، حتی کمونوش هم نیستن، بچه در چی لباس هستن، هر روز بر تخریب دین اسلام جوانا را سرزنش میکنن و مثل کافرها اختار نمیتن که نه اختار میتن. اینا میشنون و اصلاح کنن، اگر نمیشنون برایشان دعای حاجت میخوانم که سرشان اثر اسلام، اثر دوستان اسلام پس کنه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله. خواهر عزیز، واقعا درد شما درد کل ما هست. تاسفانه که هست در جامعه ما هم تو افرادی که نمیفهمن چی میخواین بگوین. برنامه رحمت. السلام علیکم. علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بفرمایید خواهر. استاد مریم استاد افغانستان تماس. بفرمایید خواهر عزیزم، بفرمایید. اولا خیلی متشکرم از برنامه‌های بسیار زیبایی. مهربانی کردین. دعا کنین خداوند در دوام از این برنامه ها کمک ما بکنه. الله همیشه پشتیبان تان باشه. همراه مراجعان همیشه برنامه‌های شما را می‌بینیم. خداوند عمر بده برشان. خداوند صحت و سلامتی داشته باشه. با اعمال صالح خداوند شما را داشته باشه. و میخواست تا همه بیننده عزیز یکایی را از سوره زمر آیت 50 که خداوند مثال میفرماید یا تحقیقت سنا کریم خداوند میبخشد. قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله. خداوند داره بندهش میگه ای بنده من حقیقت در گناه در معصیت ما نافرمانی ما هر چقدر اسراف کردی از رحمت الله ناامید نشویم، از رحمت الله ناامید نباشیم. بگوان که این الله یغفر الذنوب جمیعا که پروردگار عظیمشان همه گناه های ما را میبخشد. این هو الغفور الرحیم و هو امردنده بخشنده امردنده بخشنده است. هیچ کسی از هر چقدر گناه کردیم ناامید نباشیم از رحمت الله، به سوی الله رجوع کنیم و از الله بخواهیم که ما را ببخشد. خدا خیرتان بده خواهر عزیزم. خدا خیرتان بده. خداوند گناه های کل ما را بیامرزه و ببخشه و همین جرأت ما داشته باشیم که از او الله غفور و رحیم تقاضای بخشش بکنیم. واقعا که ما یک مرجعی داریم که تمام دردهای ما خاموش میشه، علم ما به حساب شفا پیدا میکنه. ما بچسبیم به ذات مبارکه که ما را خلق کرد و ما را رزق و روزی میده، ما را عزت میبخشه. برنامه رحمت. السلام علیکم. سلام علیکم. سلام علیکم. بفرمایید از کجا صحبت میکنین؟ من استودیکستان. بفرمایید برادر عزیزم، بفرمایید. یک سوال داشتم. میشنوم. بفرمایید سوالتون رو بگید. همه راستی میره اینجا خونه که مقصد شهر دورش میره همونجا در نشه که مقصد آیری یعنی جوروبا کم کن مسکی میگم مسکی نو جوروبا مسکی محص بکشی مقصد کنو کده. بله بله، یعنی به خاطر خنک میگن که مسیحی بپوشیم مسح کنیم. مسکی نبود مسکی آیری مسکی نشده جوروبا جراب میگن هست یا مسیحی هست؟ جراب. بسیار خوب بسیار خوب. دیگه هم چیزی گفتنی هستین؟ نه برای همین سوال داشتم که مقصد روزا میروه راهی او را خمه که راستی رخصه مدونه که درست کرده در شهر خمه کش میروه اگر همونجا امکانه داشته که مثل آیری جوروبک محص بکشید. بسیار خوب، یادداشت کردم انشالله. دیگه هم چیزی پرسیدنی هستین؟ نه سوال همین دیگه بعد اصلا ما دعا کنیم انشالله خداوند دعاهای کل ما و شما را در حق یک دیگه ما قبول بفرماید. خداوند مشکلات ما را آسان کنه. خدا مراده که داریم به خیر ما برآورده بسازه. بله برادر عزیزم، جراب در نزد علما
بعضشان تعریف میکنن که جراب یا چیزی که سرش مسح همیشه باید آب از اون نگذره و یا همونطور مقاومت داشته باشه. بعضی هم میگن نه، جراب که گفتن جراب هست. خب شما هم بر همون دیدگاه مذهبی که دارید همون رقم شما اجراعات کنید، همون رقم اقدام بکنید. طبعا که از خاطر سردی، از خاطر بعض وقتا آب نمی باشه یا جای شستن برای پا شستن نمی باشه، یک معضله می باشه که مسحی را وقت می پوشن یا جرابشان سرش مسح میکنن. همون چیزا هست که مردم در تابستان هم بعض وقتا میبینین مسحی می پوشن. برنامه رحمت. السلام علیکم. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. سلام علیکم. برنامه رحمت است. برنامه رحمت است. از کجا صحبت میکنین؟ از افغانستان. بفرمایید برادر عزیزم. برادر ما، منظور ما است که شما برای مردم افغانستان اعلان کنید، هدایت بدین که او مردم مسلمان متحد شوید به نام پشتون، بلوچ، تاجیک، هزاره، ازبک یک واحد شوید به مقابل کفار سالگری کنید. در هر مسائل جر بحث میکنند اما مسائل اتحاد و وحدت هیچ ذکر نمیکنند. اینمی خواهش من خدا خیر برنامه بسیار لحاظ اینمی را در مردم افغانستان میگه که متحد شوید، پشتون، بلوچ، تاجیک، هزاره، ازبک، کل ملت‌ها یک واحد شوید. خدا خیرتان بده. خدا خیرتان بده. انشالله من یادداشت کردم برادر عزیزم. دیگه هم چیزی گفتنی دارین؟ همین که خودتان هم این پیام دادین از دلک پاکتان، انشالله هر کسی که طرفدار وحدت امت است اونا بدون شک مرض و غرض ندارن جز اینکه خیر امت میخواین. ملت ما و شما ببینیم که یک وقت یک پارچه بودن اینا، ولیکن دستا کار کرد، ما رو به تکه و پارچه تبدیل کردن. حال قوم خو خیر، حال کوچه به کوچه، منطقه به منطقه. در یک قوم ما میبینیم که قبیله ها را به هم دلشان است بیاندازن، ولی ما دین داریم که تنها چیزی که ما شما را جمع میکنه همین دین ما هست. این محور اسلام، اسلام عزیز که نه پشتو میشناسه نه فارسی میشناسه، کل از اینا را میگه شما را با میل زبان ها اگه خلق کردیم، اگه با قبیله ها خلق که شما که دیگه تونو بشناسید، معرفی شوید که تو از کجاستی، او از کجا است، او با کدام زبان حرف میزنه، تو با کدام. ولی بهترین شما کسی است که از الله میترسه، الله دوست داره. بیاین بلیاز خدا. حال خصوصا که در این وقتی یک پیام آشتی و صلح در بین افتیده، بیاین از این خصومت های گذشته تیر شوین برادرای عزیز من. ببینید دشمن ها چقدر تشنه هستن به خون از این ملت مظلوم بیچاره ما. 40 سال قریب است سرش بم و بارود میباره، بس هست. حالی که یک صدای صلح بلند شده، بیاین صلح در آغوشتان بگیرین، بیاین صلح حقیقی رو بگیرین، بگذاریم از کینه ها و عقده ها که دیگه ما. بیاین به ملت ما را بیدار بسازیم، ملت ما را دیگه نگذاریم که هر کس مثل میدان بزکشی دیروز پریروز بود هلمند چطور نوجوان مردان بمباران کردن. این بیگانه هایی که هیچ دلشان به ما و شما نمیسوزن، نه روس ها دلش سوخت، نه امریکایی ها، نه مزدورای از اینا دلشان به ما و شما میسوزن. این اول دعا کنیم خدایا از مزدوری بیگانه ها این ملت خلاص کن. اینا خودشان به ملتشان مزدور ملت ما شویم. دعا کنیم خدایا در این کشور ما، در این مملکت ما، برای این ملت ما یک کس را تو برانگیز که از تو حیا داشته باشه، از تو بترسه، تو را دوست داشته باشه. خدا برای تو خدمت بکنه، به خاطر تو رنجی ملت، اشکی ملت پاک کنه. امور دعا کنیم خدایا این ملت به طرف سعادتش ببر. یگانه راه نجات ما و تو برادر عزیز همین نماز است. بیایی نماز درست به صمیمیت، به اخلاص برپا کنیم. در وقتی در مسجد تو ایستاده میشی ببینی هزاره و ازبک و تاجک و پشتون نداره، همه شانه به شانه ایستاد میشه، قلب های ما با هم وصل میشه. این قلب ها وقتی در بین ما در صف نماز ما وصل میشه، به الله وصل میشه، به آسمان هایی وصل میشه، رحمت الله سر ما میباره. بیا این نماز ما را نماز مقبول به درگاه الله بسازیم. بیا این کینه ها را کنار بگذاریم. اگر امام ما پشتون است، اگر امام ما ازبک است، بریم در عقبش نماز بخوانیم. اگر که در همسایه های ما
از اقوام مختلف، از زبانهای مختلف گپ میزنن، کلگیش بنده های الله هستند. همگی ما اولاد آدم و حوا هستیم. کبر و خودسازی و ما بهتر هستم شیطان، این بهتر خواهی، بهتر شناستن و من که میگه او شیطان بود. سردستی از این کسا شیطان است. شیطان بود که رانده شد از رحمت خدا، لعنت شد برش. هر کسی که کار شیطان میکنه و شما می دعایی که میکنیم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم که از ما شیطان رانده شده و از تمام اعمالی که شیطان کرد خدایا ما را تو دور کن. لحظات آخر برنامه از تشکر میکنم از حوصله‌مندی عزیزای ما. خداوند برادرای ما را در استودیوی مرکزی در اتاق فرمان اجر جزیل و جمیل عنایت بفرماید که این برنامه ها زنده به گوش عزیزای ما برسه. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتك یا ارحم الراحمین. تا برنامه آینده شما را به الله منان میسپارم. أوحى به الله وحيا ففاض نورا وأحيا به الموات فكان الدنيا المراتل عليا، دنيا المراتل عليا. وللحياة ربيع يهمي على الروح ريا، ومرفأ والأماني ظلاله تتفيا. فكان الدنيا المراتل عليا، دنيا المراتل عليا. وللحياة ربيع يهمي على الروح ريا، ومرفأ والأماني ظلاله تتفيا. بالدمع تتلوه عيني والقلب بات نديا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. و از قرآن آنچه را که شفا و رحمتی برای مؤمنان است نازل می کنیم، ولی بر ستمگران چیزی جز زیان نمی افزاید.